سلام دوستان، وقتتون بخیر. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها، این جلسه در قسمت دوم از فصل نهم در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون تعاریف و اصطلاحات حسابداری خزانه است. در این جلسه میخوام یک سری اصطلاحات تقریبا تخصصی که تو حوزه حسابداری انبار ما به کار میبریم و براتون تعریف بکنم. این جلسه رو با تعریف انبار شروع میکنیم. انبار چیست؟ خب قاعدتا همه ما میدونیم انبار چیه، یعنی کمتر کسی به نظرم این ویدیو رو داره نگاه میکنه از تعریف انبار، از ماهیت انبار خبر نداره. انبار جاییه که شرکت ها کالاهاشونو نگهداری میکنن اصطلاحاً و در واقع زمانی که از تامین کنندهشون اجناس رو خریداری میکنن میبرن تو انبار، بعد از اینکه میخوان کالا رو بفروشن از انبار خارج میکنن، به سمت آدرس و محل مشتری ارسالش میکنن. اما خب از نظر حسابداری و کلن بیزینسی بخوایم به قضیه نگاه کنیم، بچه‌ها چند تا سوال دارم ازتون. آیا همیشه انبار طبق همین شکلی که الان دارید میبینید همیشه این شکلیه؟ یعنی همیشه یه مکان تقریبا بزرگ مسقف قفسه بندی شده با نظم و ترتیبیه که این آقایی که اون وسط تصویرم هستش با یه دونه از این ماشینای حمل کننده کالا میره و کالا رو میاره و تحویل میده؟ یعنی ما تنها به همین مکان میتونیم بگیم انبار؟ خیر. بچه‌ها ببینید، از نظر حسابداری شاید از زاویه‌های دیگه به قضیه نگاه کنیم فقط بشه به یه همچین مکانهایی گفت انبار، اما از نظر حسابداری ما هر مکان فیزیکی داشته باشیم، چه مسقف باشه چه مسقف نباشه، اینکه سقف داشته باشه یا نداشته باشه مهم نیست، اینکه دیوار داشته باشه یا نداشته باشه مهم نیست، یه مکانی رو داشته باشیم و اون مکان کالاهامون رو داخلش نگهداری بکنیم، میتونیم اسمشو بذاریم انبار. یه موقع از شبیه این عکسیه که دارید میبینین، یه موقع است مثلا شبیه انبارای ایران خودروه، یه انبارای بزرگی که نه سقف داره نه دیوار داره. خب کالای ایران خودرو چیه؟ ماشینه و مطمئنا نمیتونه کلی ساختمون و دیوار و این مسائل بسازه، کالاشو بخواد نگهداری کنه. در یه زمینی که حالا امنیت خاصی هم داخلش برقراره، اونجا میاد ماشینا رو پارک میکنه و بعد به نمایندگیاش میفرسته، نمایندگیاش کالاها رو که همون ماشینا هستن میفروشن. یه موقع هست یه سوپرمارکت که جای خاصی نداره که کالای خودش رو نگهداری کنه به جز مغازه خودش، همون مغازه رو ما میتونیم به منزله انبار تلقی بکنیم و دقیقاً همون جاییه که کالاهاش نگهداری میشه. یه موقع هست یه کسب و کار خونگیه که به فرض مثال کارش تولید صابونای گیاهیه یا کارش مثلا تولید قارچای درمانیه و تو منزل خودش یکی از اتاقای خودش رو قفسه بندی کرده، کالاها رو اونجا نگهداری میکنه. اونجا رو هم میتونیم به عنوان انبار به حساب بیاریم. از نظر حسابداری هیچ فرقی نداره که ما چه مکانی رو به عنوان انبار انتخاب میکنیم، صرفاً مکانی که کالاهای ما داخلش نگهداری میشه اسمش میشه انبار. حالا با توجه به ماهیت کالا این انباره میتونه متفاوت باشه. یه موقع هست یه مواد غذایی و پروتئینی مثلا ماهی، سردخونه هایی که مواد پروتئینی و ماهی و اینا نگهداری میشن انبار. یه موقع هست مثلا کالای ما مرکبات میوه هستش، باز سردخونه یا مکانهای خاصی که نگهداریش میکنن میشه انبار. خیلی گسترده هست بحث انبار، ولی میخوام ذهنیتتون رو محدود نکنید و انبار رو صرفاً یه مکان سوله مانندی که دیوار داره مسقفه در نظر نگیرید. هر چیزی رو میتونیم انبار در نظر بگیریم. خیلی توضیح دادم احساس میکنم، ولی خب بچه‌ها بحث خیلی مهمی بود. خیلی از شما میدونم با این کلمه مشکل دارید و خواستم همینجا شفاف سازی کنم و این فرضیه‌ای که تو ذهنتون هست و حذفش بکنم. خب تعریف انبار رو دیدیم، جایی که ما کالاهامون رو نگهداری میکنیم، همین. اما انباردار کیه؟ طبیعتاً هر انباری میتونه انباردار خودش رو داشته باشه. یه موقع از یه شرکت خیلی بزرگه با
چند تا انبار و دم و دستگاه و تشکیلات، یه موقع هست یه سوپرمارکته که همون شخصی که مالک کسب و کاره همون شخص هم انباردار خودش هست. طبیعتا کسی که مسئولیت ورود و خروج و چینش و نگهداری کالاها رو به عهده داره بهش میگیم انباردار. و اگه بخوایم یه تعریف یکم کتابی تر ازش داشته باشیم، شخص یا اشخاصی که مسئولیت نگهداری، نظارت بر ورود و خروج کالاها رو در انبار بر عهده دارن معمولا با نام انباردار در سازمان‌ها شناخته میشن. تعریف حسابداری انبار چیه؟ حسابداری انبار به بخشی از حسابداری که متمرکز و ناظر بر ورود و خروج کالاها میگن حسابداری انبار. در واقع حسابدار انبار که کارش حسابداری انباره، کاری که انجام میده یکی نظارت بر ورود و خروج کالاهاست، ثبت رویدادهای مالی انبار. خب هر ورود و خروج کالایی یه رویداد مالی هم محسوب میشه که حسابدار انبار باید حواسش باشه و اینا رو ثبت بکنه. بخش بعدی ثبت انبارگردانی هاست. ما معمولاً در انبارهامون رویدادی داریم به اسم انبارگردانی، چه از اون سوپرمارکت کوچیکی که خیلی محدود داره فعالیت میکنه، چه یه شرکت بزرگی مثل ایران خودرو، مثلا شرکت‌های بزرگ دیگه که تو کار بازرگانی و تولیدی هستن. اینا چند وقت بار میان کالاهای خودشون رو تو انبار شمارش میکنن و بر اساس اون شمارشی که انجام دادن اون نتایج شمارش رو میان با نتایج موجودی کالاشون تو نرم افزار مغایرت گیری میکنن. اسم این فرآیند رو میذاریم انبارگردانی که بعداً بیشتر در موردش توضیح بهتون میدم. وظیفه دیگه انجام محاسبات مرتبط با حسابداری انباره که به عهده حسابدار انباره، مثل محاسبه بهای تموم شده کالای فروش رفته که این رو هم حالا بعداً بهتون توضیح میدم. مثلا بهای تموم شده کالای فروش رفته چیه که انباردار یا در واقع حسابدار انبار باید انجامش بده. بچه‌ها تا اینجا تعریف انبار و انباردار و تعریف حسابداری انبار رو داشته باشین تو ذهنتون. تو اسلاید بعدی میخوام کلی اصطلاح دیگه هم بهتون بگم که اینا رو هم باید بدونید. اصطلاح اول کالاه. یه تعریفی از کالا باید داشته باشیم. یه تعریفی از موجودی باید داشته باشیم. مواد اولیه، مواد نیمه ساخته، محصول نهایی، بهای تمام شده کالای فروش رفته، رسید انبار، خروج انبار، کاردکس، انبارگردانی، کسری و اضافات انبار، ضایعات. اینا رو من میخوام دونه دونه الان بهتون توضیح بدم. اما مهمترین چیزی که تو این لیسته فراموش شده اضافه بشه و الان من یادم افتاد کلمه تامین کننده هست. و شما تو حسابداری انبار خب با ورود و خروج کالا سر و کار داریم. ورود کالا برای ما به منزله خرید کالا میتونه باشه، به منزله تولید کالا که از خط تولید میاد میتونه باشه. ولی وقتی ما خریدش میکنیم از شخصی این کالاها رو خریداری میکنیم به اسم تامین کننده. این تامین کننده یا تامین کنندگان یک کسب و کارن که کالاها رو براش تامین میکنن. یک کسب و کار میتونه اون کالا رو بخره، حالا ببره تو پروسه تولید، یه چیزی رو تولید کنه از اون کالا بعد بفروشه، یا کالا رو از تامین کننده بخره و مستقیما بفروشه. کسب و کار اولی که تولید میکنه بهش میگن شرکت تولیدی. کسب و کار دومی که بدون تغییر کالا رو میخره و میفروشه میگن کسب و کار بازرگانی. اسم اون شخصی هم که این کالا رو میفروشه چه تو بازرگانیه چه تو تولیدیه بهش میگن تامین کننده. اصطلاح بعدی که خیلی مهمه اصطلاح کالاه. کالا میشه همون اجناسی که ما به صورت فیزیکی میخریمشون. دقت کنید، به صورت فیزیکی، یعنی کالاها ملموس هستن، قابل لمسن، قابل دیدن هستن. این کالا رو میخریم، دپو میکنیم داخل انبارمون و در نهایت میفروشیمش. این کالا میتونه مواد خوراکی باشه، میتونه وسیله نقلیه باشه، میتونه مواد حالا بهتون میگم دیگه، میتونه انواع مختلفی داشته باشه. از انواع کالا بخوام براتون مثال بزنم، یکی از انواع کالا میشه مواد اولیه که معمولا شرکت‌های تولیدی میان برای اینکه بتونن محصولای خودشون رو تولید کنن مواد اولیه از تامین کننده میخرن. حالا مواد اولیه خودش میتونه انواع مختلف داشته باشه. مثلا اینجا الان اگه اشتباه نکنم اینا یا شکلات یا پلاستیکه که میتونیم به عنوان مواد اولیه تلقیشون کنیم. تو گوگل پیدا کردم، نمیدونم این چیه واقعا، ولی به نظر مواد اولیه میومد.
اصطلاح بعدی مواد نیمه ساخته است. فرض کنیم اگه اون عکس قبلیه پلاستیک بود، حالا این شرکت اومده پلاستیکا رو تبدیل کرده به این نخای پلاستیکی و این نخ پلاستیکی قراره که تبدیل به یه محصولی هم بشه، یعنی محصول نهایی یه مجموعه نیستش، برای همین در پروسه تولید تو اون وسط قرار گرفته، بهش میگیم نیمه ساخته. حالا وقتی این نخ تبدیل میشه به این شلواره، بهش میتونیم بگیم محصول نهایی. محصول نهایی چه موقع میتونیم به یه کالایی بگیم محصول نهایی؟ به زمانی میتونیم بهش بگیم محصول نهایی که دیگه قرار نیست تغییری روی این کالاه به وجود بیاریم و مستقیما دیگه میخوایم بفروشیمش. بهش میگیم محصول نهایی ما که قراره مستقیما دست مشتری قرار بگیره. اصطلاح بعدی کالای امانیه که ما در حسابداری انبار سر و کار داریم. خب ببینید بچه‌ها، خیلی از کسب و کارها، مثلا همین عکسی که دارید می‌بینید مربوط به یه فروشگاه مواد غذایی، حالا یه سوپرمارکت یا هر چیه، کاری نداریم. خیلی از شرکت‌ها شما وقتی یه سوپرمارکتی رو تأسیس می‌کنید، بازاریاباشون میان میگن آقا مثلا ما لوبیای فلان برند رو داریم، رب فلان برند رو داریم و اینا رو هم بخر بذار تو قفسات فروش بره. اون ما که مثلا خب صاحب اون سوپرمارکت هستیم که من الان پول ندارم، واقعیتش همه پولامو دادم، کالا خریدم و دیگه نقدینگی لازمو ندارم که بخوام از تو هم خرید بکنم. بازاریابا میگه اشکال نداره، من برات 2 جعبه میذارم، این جعبه ها امانی دستت بمونه، هر موقع که فروختی مثلا من ماه دیگه میام بهت سر میذارم، هر چند تاشو که فروختی پولشو به من بده. این اسمش میشه کالای امانی که دست ماه، یا اگه ما بدیمش به یکی باز اونم میشه کالای امانی که ما دست دیگران داریم که بعداً بهش میرسیم و بیشتر در موردش صحبت میکنیم. یه بحثی داریم اسم موجودی کالا. خب مثلا ما کارمون همین فروش رب و لوبیا و کنسروای مختلفه. یه موقع هست بازاریابه میاد میگه کدوم جنساتو میخوای خریداری بکنی، مثلا من از کامیون که دارم بارا رو میارم کدوما رو بیارم. ما به عنوان کسی که صاحب سوپرمارکتیم باید یه آماری همیشه از کالاها داشته باشیم. خب وقتی 20 تا مثلا رب گوجه داریم دیگه دوباره نمیریم رب گوجه سفارش بدیم در صورتی که 2 کنسرو لوبیا بیشتر نداریم. پس با توجه به اون فروش و آماری که از کالاهامون داریم و موجودی فعلی که تو قفسه‌هامون وجود داره، خریدمون رو انجام میدیم که به اون چیزی که در قفسه‌ها وجود داره میگن موجودی کالا. احتمالاً هم میدونید دیگه، اسمش واضحه، من یه ذره دارم زیاد توضیح میدم. بچه‌ها یه کلمه داریم به اسم رسید انبار. به فرایندی که کالا وارد انبار میشه بهش میگن رسید انبار. کالا رسید شده یا وارد انبار شده. حالا اسمش یه جا هست رسید انبار، یه جا هم هست حواله ورود انبار. معمولا وقتی یه کالایی وارد انبار میشه یه همچین برگه‌ای هم در کنارش تولید میشه که جزو اسناد مثبته شرکت ها هستش. ببینید اینجا مثلا نوشته محصولات به شرح زیر در تاریخ فلان توسط خانم و آقای فلان تحویل انبار شد، بعد اینجا کد جنس، شرح جنس، مقدارش، واحدش، مبلغش، همه چی خورده. یه جور فاکتور خرید حساب میشه بچه‌ها رسید انبار که شما میتونید ببینیدش. بعدن که حالا انشاءالله وارد بحث کاری و حسابداری شدین، نرم افزارها معمولا اینا رو بهتون میدن. پرینت رسید انبار، خروج انبار، این موارد رو بهتون میدن. اصطلاح دیگه ای داریم به اسم برگشت رسید انبار. حالا مثلا اون کالاه وارد انبار شده، رسیدم خورده، انباردار مثلا دیده 5 تا از اون 10 تایی که وارد شده خرابن، مشکل دارن، یا تصمیم میگیریم به هر دلیلی برگشتش بدیم. به برگشت کالایی که وارد انبار شده بوده میگن برگشت رسید انبار. اصطلاح بعدی خروج انباره. زمانی که به هر دلیلی، این که میگم به هر دلیلی میتونه خروج فروش باشه، میتونه خروج امانی باشه، میتونه خروج مصرف باشه و خروجای دیگه، یعنی دلیل خروج رو ما کاری نداریم، صرفاً به عملیات خروج کالا از انبار میگن خروج انبار یا میگن حواله خروج، که باز حواله خروج هم به هر دلیلی که بخواد خارج بشه یه همچین برگه‌ای رو به دنبال خودش خواهد داشت.
و اگه کالا خارج بشه، حالا به هر دلیل دوباره برگشت بخوره به انبارمون، میگن برگشت خروج. با دلیلش فعلا کاری نداریم، ولی یه همچین برگه هایی معمولا دارن. بچه‌ها این برگه ها رو فکر نکنید فقط همین شکلیه ها، میتونه اشکال و شکل های مختلفی داشته باشه. این برگه ها چیز استاندارد و ثابتی نیستن که من دارم اینجا براتون نوشتم. حالا شاید شما عکس بگیرید بخواید ذخیره‌اش بکنید، نه، هر شرکتی میتونه با توجه به ماهیت کالا، نیازهای خودش، برگه های ورود و خروج مختص خودش رو داشته باشه. کما که نرم افزارهای حسابداری هر کدومشون فرمت های خاصی بهتون میدن. یعنی مثلا نرم افزار حسابداری هولو برگشت خروج انبارش یه مدل، سپیدار یه مدل، محک یه مدل، قیاس یه مدل و چیزی نیست که ثابت بخوایم یه استانداردی براش در نظر بگیریم. من صرفا یه نمونه براتون آوردم که اینجا شما با نمونه هاش آشنا بشین و حالا کم کم انشالله در دوره های پیشرفته تری با فرمت های مختلفش هم به صورت عملیاتی کار میکنیم. اصطلاح بعدی بهش میگن گزارش کاردکس کالا. شما به عنوان حسابدار که مسئولیت انبار رو به عهده دارید، تو هر شرکتی برید کار کنین، با این اصطلاح خیلی سر و کار دارید. حالا یه جا مدیر مالی یا مدیر عامل اسمشو میذاره کاردکس، بهتون میگه یه گزارش کاردکس کالا بده که یه ذره اصطلاح تخصصی تر و نزدیکتر به حوزه حسابداریه. یه جا هم هست نه، مدیر مالی خیلی در قید و بند اصطلاحات خاص نیست، میگه مثلا یک گزارش گردش فلان کالا رو به من بده، گزارش تاریخچه ورود و خروج کالا رو بده. ببینید این گزارش تاریخچه ای از ورود و خروج یک کالاه. به گزارش دقت کنید، بالای گزارش خورده کد کالا 1001، نام کالا خامه پگاه، شماره کاردکس 1، واحد سنجش عدد. بعد اومده گفته این کالاه یه اول دوره ورود داشته، بعد تو تاریخ فلان ورود داشته، تو تاریخ فلان دوره خروج داشته. اومده به تفکیک تاریخ‌های مختلفی که برای این کالا رویداد به وجود اومده یه همچین جدولی درست کرده. جدول رو خیلی بهش دقت کنید، یعنی قشنگ ویدیو رو پاز بکنید، نگاه بکنید، سعی بکنید درکش بکنید که چه اتفاقی افتاده، هر کدوم از این عددا نشون دهنده چه چیزیه. چون این گزارش خیلی مهمه توی بحث حسابداری انبار، خیلی باهاش سر و کار دارید. اگه زمانی جایی، اگر که نه قطعا زمان جایی که استخدام بشید، میتونید این گزارش رو از نرم افزار خروجی بگیرید و به مدیر عاملتون ارائه بدید. اصطلاح بعدی انبارگردانیه. به فرایندی که ما انبارمون رو، کالاهاش رو میایم میشمریم. خب ببینیم بچه‌ها، ما یه جا داره ورود و خروج کالاهامون ثبت میشه. کجا داره ثبت میشه؟ نرم افزار حسابداری. نرم افزار حسابداری از دونه دونه کالاهای شما با خبره که اسمش چیه، کدش چیه، در چه تاریخی ورود داشته، خروج داشته و در نهایت به شما یه موجودی میده. میگه خامه پگاه تو الان موجودیش 5 تاه. نرم افزار داره اینو میگه. اما زمانی که مثلا انباردار ما این خامه پگاه یکیشو باز کنه، صبونه بخوره و حسابدار اینو متوجه نشه و تو نرم افزار ثبت نکنه، آیا نرم افزار از اون یه دونه که تبدیل به صبونه انباردار ما شده با خبره؟ نه. اینجاست که شرکت ها میان به صورت دوره‌ای فرایندی رو انجام میدن به اسم انبارگردانی. انبارگردانی یعنی ما یه لیستی از کالاهامون میگیریم، میریم داخل انبار به صورت فیزیکی کالاهامون رو، جعبه هاشو، حالا خود کالاها رو با توجه به اینکه چی هستن، مثلا تو این عکس الان دارین این کتابه، با توجه به اینکه چی هستن میشمریم. ما 10 تا خامه تو انبار داشتیم، 5 تاشو فروختیم، نرم افزار داره به ما میگه 5 تا داریم، ولی وقتی رفتیم انبار و خامه ها رو شمردیم دیدیم 4 تا. این که حالا انبار گردانی کنیم متوجه نمیشیم یه دونه چه بلایی سرش اومده. شاید مثلا بعد از این وارد این قضیه بشه که اون تیمی که انبار گردانی کرده یا هر کسی که مسئولشه بره دوربینا رو چک کنه ببینه چه اتفاقی افتاده. ولی در کل انبار گردانی به ما چی میگه؟ به ما میگه یه دونه از اون کالاهایی که باید اینجا باشه نیست. حالا بعد از اون شرکت میتونه به دنبال دلیلش که چرا اونجا نیست بگرده و اون در واقع هزینه‌ای که اتفاق افتاده رو جبران کنه. ولی انبارگردانی چی رو به ما میگه؟ اینکه این کالا اینجا باید باشه و نیست و یه مشکلی وجود داره و اون مشکل باید حل بشه. پس فرایند بسیار مهمیه و تقریبا تمامی شرکت‌ها انجامش میدن. هیچ شرکتی رو من تا حالا ندیدم
فرآیند انبارگردانی انجام نده، مگر اینکه کالاهای خیلی خاص و لوکسی داشته باشه که نیاز به شمارش نداره. مثلا من یه شرکتی بودم که کارش چیز بود، شرکت نبود البته، یه مجموعه تجاری بود که کارش خرید و فروش اشیاء بسیار گران قیمت و جواهرات و چیزای خیلی لوکس بود، چیزایی که اصلا شاید مثلا قیمت یه آیتمش 1 میلیارد، 1 میلیارد و 500، 2 میلیارد، اصلا بسته به ماهیت قیمت‌های خیلی عجیب غریبی داشت. کاری نداریم، کلاً هم شاید تو انبارش 5 تا دونه آیتم بود، یه دونه رو میفروخت، یه دونه رو جایگزین می‌کرد و خب این دیگه نیاز به انبارگردانی خاصی نداره، چشمی هم نگاه بکنی میفهمی که کالاهات الان هست یا نیست. ولی وقتی میریم سراغ شرکت‌هایی که گردش کالای زیاد دارن، حالا یه سوپرمارکت هم گردش کالای زیاد داره، نمیگیم کمه، ولی در کل اون مجموعه هایی که گردش بالا دارن نیاز به این انبارگردانی قطعا دارن. بچه‌ها من زیاد صحبت میکنم، یکی از بعضیاتون شاکی میشه تو کامنت ها، میگید که رجبی خیلی صحبت میکنی، برو تو موضوع اصلی و اینا. ببینید این دوره یه بخشش میشه تئوریایی که خب تو هر کتابی میتونید پیداش بکنید و مطالعه کنید، یه بخشش هم واقعا میشه تجربیاتی که من سعی دارم کم کم با توجه به اون موضوعی که داریم درش صحبت میکنیم بهتون منتقل کنم و در اختیارتون قرار بدم. چون شما به هر حال حسابداری رو باید در دو بخش ببینید. یه بخش میشه تئوریایی که تو کتابا هم وجود داره، توی مقالات اینترنت هم وجود داره. یه بخش هم میشه تجربیاتی که میتونید خودتون برید و توی شرکتی استخدام بشید و با هزینه زمانی خودتون یاد بگیرین، یا اینکه حالا توی یه سری دوره‌های آموزشی سعی کنید بخشیش رو دریافت بکنید تا سریعتر بتونید پیشرفت کنید. که من خیلی حرف میزنم شاید خودم یه موقع‌هایی احساس خوبی از این قضیه نداشته باشم و بگم چه ویدیوی چرت و پرتی شد، ولی در نهایت که بهش فکر میکنم میبینم واقعا اینا رو نخوام بگم پس چی بگم. این چیزایی که مثلا تعریف انبارگردانی شما هر جایی هم میتونید ببینید، ولی مهم این تجربیات خیلی خاصه که شما بهتون منتقل بشه و تو ذهنتون داشته باشینش و در موردش فکر بکنید و در واقع دانش خودتون رو بالاتر ببرین، تجربه خودتون رو بالاتر ببرید. بریم سراغ اسلاید بعدی. اسلاید بعدی ضایعات میشه یکی از اصطلاحات حسابداری انبار. ضایعات معمولاً چند مدلن. یه مدل مثل این عکسی که داریم میبینیم، یه سری میوه پلاسیده خراب پوکیده در واقع تو نمیدونم کجا جوب ریختنش، نمیدونم چیه این، اکثر رو تو اینترنت پیدا کردم و خدمتتون بگم یه موقع ضایعات این شکلیه که هیچ ارزشی نداره و یه آدم بی فرهنگی اومده همینجوری تو طبیعت رهاش کرده و طبیعت رو پکونده. یه موقع هست ضایعات با ارزشه، مثل این جعبه های فکر کنم نوشابه و این داستان هاست که پلاستیکه، خب کیلویی یکی میاد میخره ازمون و یه پولی رو به ما میده. پس ضایعات میتونه چند مدل باشه. حالا ضایعات چه اقلامی رو بهش میگیم ضایعات؟ ببینید این میوه ها ضایعات، این جعبه ها میتونه ضایعات باشه، این کنسروای فاسد شده پوکیده همراه با یه سری نوشابه و اینا میتونه ضایعات باشه. این نمیدونم اینه چیه، فکر کنم قالپاق هم نیست، نمیدونم چیه واقعا. حالا هر چیزی که تو این عکسه اینا میتونه ضایعات باشه، فکر کنم مربوط به لاستیک ماشینه، اسمشو نمیدونم. و این لوله ها و نبشی های آهن و فلزی که دارید میبینید اینا ضایعات خیلی هم با ارزش و خوبه، اینا اگه داشتید حتما بفروشیدش. و میتونه این در واقع آهن پاره هایی که اینجا داریم میبینیم هم ضایعات باشه، مربوط به حالا بازیافت ماشینه، نمیدونم چیه، اینا هم ضایعاته. بچه‌ها ضایعات رو تموم کردیم، چرا یه دفعه رفت اسلاید بعدی. اصطلاح بعدی بهای تموم شده کالای فروش رفته است. تو این فصل خیلی باهاش سر و کار داریم. یه بخش عمده ای از محاسبات انبار ما در بهای تموم شده کالای فروش رفته میاد انجام میشه. اسم بهای تموم شده کالای فروش رفته رو به خاطرتون بسپرید. انبار ببینید بچه‌ها دو بخش داره انبار. یه بخش میشه ثبت‌های حسابداری که ما یاد خواهیم گرفت در قسمت‌های بعدی
که با توجه به اینکه یه رویداد ورود یا خروج کالایی اتفاق میفته چه سند حسابداری بزنیم. یه بخشی از انبار هم میشه محاسبات انباری که ما بعد انجام بدیم قبل از ثبت اسناد حسابداریمون. دقت کنید، قبل از ثبت اسناد حسابداری انبارمون ما باید محاسبه کنیم. چه محاسباتی حالا بهتون میگم، ولی میخوام این نکته رو تو ذهنتون داشته باشین. حسابداری انبار یکی از تفاوت‌هاش با حسابداری خزانه اینه که ما حسابداری خزانه عیناً رویدادها رو بدون محاسبه ثبت میکنیم، ولی حسابداری انبار یه سری محاسبات داره که بهای تمام شده کالای فروش رفته میشه یکی از آیتم هایی که باید محاسبه بشه. حالا بهای تمام شده کالای فروش رفته چیه؟ از اسمش مشخصه تقریبا، ولی براتون یه اسلاید کوچیکی درست کردم. این آدمکی که دارید میبینید فرض کنید که ما هستیم. این آدمکی که اضافه شد تامین کننده ماه، این یکی آدمک هم مشتری ماه. طبیعتا ما اگه بخوایم یه فعالیت تجاری داشته باشیم و یه درآمدی کسب بکنیم از تامین کننده کالامون رو میخریم. فرض کنید این نونه رو از تامین کننده خریدیم 600 تومن، به مشتریمون همین نونه رو میفروشیم 1000 تومن. یه باکسی براتون درست میکنم. اینجا اگه بخوایم ما محاسبه بکنیم چقدر سود کردیم، شاید الان میگه خب اوکی من ذهنی الان میگم 400 تومن سود کردم، ولی این فرضیه دیگه، یعنی توی گردش بالا که نمیتونیم ذهنی حساب کنیم. ولی تو همین مثال ساده اگه بخوایم سودمون رو حساب کنیم، میایم فروشمون رو مینویسیم، بهای تمام شده کالای فروش رفتهمون میشه اون 600 تومنه که ما در واقع قیمت خرید ما بوده که میشه 600 تومن. و اگه این بهای تمام شده این فروش کم بشه، در نهایت به ما یه سود ناخالص میده. چرا سود ناخالص؟ چون حالا این مثال فرضیه، ولی در واقعیت ما برای اینکه اون 600 تومنه رو بخریم ممکنه هزینه حمل و نقل بدیم، ممکنه هزینه مالیات بدیم، هزینه‌های دیگه‌ای داشته باشیم، اگه بخوایم بفروشیمش دوباره هزینه حمل بدیم و حالا داستانای دیگه که اینا رو ما در نظر نگرفتیم. هزینه‌ها رو صرفاً بهای این نونه رو در نظر گرفتیم، چند خریدیم چند فروختیم و ما به تفاوتش این که میشه سودش چقدر بوده. پس بهای تمام شده کالای فروش رفته میشه این 600 تومنه که ما این نونه رو چند خریدیم که فروختیمش و ما به تفاوتش سود رو به ما داده. اصطلاح بعدی روش‌های محاسبه بهای تمام شده است. بچه‌ها همه ی روش‌های محاسبه تمام شده مثل این ساده نیست. همیشه بیزینس ما که یه دونه نون نمیخره یه دونه نون بفروشه و در نهایت سودش رو حساب بکنه. بیزینس‌ها با توجه به ماهیت کالاهاشون، با توجه به گردش و بزرگی اون کسب و کار، خب ورود و خروجای خیلی زیادی دارن و اینجاست که روش‌های مختلفی ما برای محاسبه اون 400 تومنه داریم. 4 تا روش خیلی معمول و مرسوم وجود داره که اسمای مختلف دارن. احتمالا شما شنیدین: روش فایفو، روش لایفو، روش میانگین موزون، روش شناسایی ویژه. برای هر کدوم از این قسمت‌ها براتون یه اپیزود ویژه درست کردم که تو قسمت‌های بعدی بهتون توضیح میدم. اینجا دیگه بهتون توضیح نمیدم چیا هستن. بچه‌ها یه اصطلاح دیگه داریم: روش‌های نگهداری موجودی کالا در انبار، که اینم دیگه من نتونستم شکلی توضیحش بدم مثل اون نون باگته، برای همین صرفاً دوتاشو بهتون توضیح میدم. یه دونه ادواری داریم، یه دونه دائمی داریم. این دوتا هم جزء مواردی هستن که تو قسمت‌های بعدی هر کدومشون قسمت اپیزود اختصاصی دارن. حتما بهتون توضیحشو میدم چی هستن، نگران نباشین. صرفاً تو این جلسه خواستم شما رو با اصطلاحات آشنا کنم و یه کلیاتی از حسابداری انبار دستتون بیاد تا قسمت‌های بعدی رو بتونیم با آمادگی بیشتری ادامه بدیم. امیدوارم که از پرحرفی‌های من خسته نشده باشید و اینا رو واقعاً از این جنس و از این زاویه نگاه کنید که من دوست دارم که تجربیاتی که تو این سالها از فعالیتم تو شرکت‌ها و در واقع خدماتی که ارائه دادیم به شرکت‌ها، دوست دارم این تجربیات رو به شما منتقل بکنم. و اگر از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد حتما ما رو بیاین در کانال یوتیوب سابسکرایب کنین. اینستاگرام داریم، تلگرام داریم، اونجا هم میتونید عضو بشید و از ویدیوهای جدید با خبر بشید. بچه‌ها ما قسمت قبلیمون معرفی حسابداری انبار رو داشتیم. این جلسه به اصطلاحات انبار پرداختیم. جلسه بعدی قراره که
انبار رو از زاویه بالا نگاه بکنیم و رویدادهایی که درش اتفاق میفته رو به صورت نموداری و به شکل گرافیکی با هم دیگه ببینیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.